ассалому алайкум дӯстони гиромӣ забономӯзони арҷуманд. дарси якум аст аз силсила дарсҳои забони туркӣ аз китоби Истанбул. тибқи ваъдае ки бар шумо дода будем, дарси имрӯза аз ин китоб оғоз меёбад ва номи ин китоб ҳам бошад Истанбул. Истанбул номи яке аз шаҳрҳои Туркия аст ва ин китоб ҳам номаша мондан Истанбул. Истанбул ябанҷилар, ябанҷӣ гуфта одами хориҷиро мегӯянд, яъне ватандаш гуфта одами шаҳрванди муқими Туркия ва ябанҷӣ одами хориҷӣ. Ябанҷилар лар шакли ҷамъи калима аст, яъне хориҷиҳо, ичин барои туркче туркӣ ё забони туркӣ, درس درس کتاب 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 درسی زبان ترکی برای خارجی ها. اگر خیلی ترجمه کنیم یعنی استانبول کتاب درسی زبان ترکی برای خارجی ها. خب به زبان انگلیسی استانبول Turkish for Foreigners course book A1 یعنی استانبول Turkish Turkey for برای foreigners خارجی ها کورس بوک کتابی کورسی زبان ترکی برای خارجی ها. این خیلی ترجمه کنیم بهتر است. خب میرویم از درس یکم شروع می‌نماییم. درس یکمی کتاب اینترو معذرت کتاب استانبول مرحبا است. مرحبا یعنی سلام و خب بهترش از اینجا شروع می شود. ünite bir ünite yani بخش فصل قسم فصل یکم قسم یکم بخش یکم. مرحبا سلام. خب ترجمه می نماییم کلمه ها رو سپس به طرز جمله ترجمه می نماییم. مرحبا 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 سلام مرحبا. در بعضی از مناطق ترکیه هی به پراگی تلفظ نمی شود، مثل مرحبا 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 مرحبا، اما طرز درستش مرحبا است. مرحبا مرحبا. اما اون چیزی که هی رو تلفظ نمی‌کنیم اون لهجه است. یعنی در هر یک کشور لهجه یعنی لهجه عامیانه و لهجه بین خلق استفاده بردگی هست. مرحبا مرحبا. tanışma شناسایی میشود ترجمهش شناسایی. selamlaşma سلام گفتن سلام دادن. dilek orzu tamanniyat ler şekli cem'i kelime است. Yani tamanniyat orzuha tamanniyat خودش şekli cem'i kelime است. خب سلام شناسایی سلام دادن سلام گفتن و tamanniyat. merhaba salam günaydın sabah hayır nasılsın çi hal dori iyiyim خوبم. nerelisin az kocayı nerelisin az kocayı hoşça kal خوش بمان güle yani خداحافظ yani خیر خداحافظ خدا نگهدار خیر نباشد. memnun oldum şad şudam خوشحال şudam. teşekkür ederim teşekkür میکنم متشکرم یعنی متشکرم تشکر. خب این بود کلمه ها و در اینجا جمله به شکل جمله میگذاریم. senin adın ne senin گفته از اون تو میشود. ad نام میشود. adın نامی تو میشود. ne چیست یعنی نامی تو چیست. نامی تو چیست؟ در جواب benim adım Ali. Benim az on iman mi şevad. Adım nom iman.
یعنی نامی من علی است. Nasılsın? چه حال داری؟ Teşekkür ederim. İyiyim. Teşekkür ederim. اگر اینو تیز بخونیم وقتی ما میگیم که یکم وقتی زبان ترکی رو می‌آموختیم فکر می‌کردم تشکر دارم میشود. تشکر دارم یعنی وقتی تیز تلفظ میکنن تشکر ederim دارم یعنی دارم شنیده میشه قریب. اما طرز درستش teşekkür ederim. این ederim از کلمه etmek اومده است یعنی انجام دادن کردن. teşekkür ederim teşekkür میکنم. البته در زبان ترکی تشکر میکنم نمیگن متشکرم یعنی میگن یا اینکه مثلا تشکر. iyiyim خوبم کلمه ای خوب میشود. این هستم اما در اینجا دو صدانو آمده است در بین صدانو باید حرفی وای آید بنابراین یم یعنی خوبم یعنی در زبان ترکی دو صدانو نمی آید یعنی دو صدانو پای هم نمی آید. اگر بعضی شما سوال کنید که چرا در کلمه ساعت دو صدانو است در زبان ترکی و کلمه های ترکی رو در نظر داریم. ساعت کلمه عربی است یعنی کلمه داخل است کلمه است که از دیگر زبان با زبان ترکی گذاشته است. Nerelisin? Japonyalıyım. Nerelisin? Japonyalıyım. Yani az kujایی از ژاپن هستم یا که ژاپنی هستم. تاجیکستانلıyım میشود اگر از تاجیکستان بگوییم. روسیالıyım از روسیام یا روسی هستم. یعنی این به دو معنا میاد. تاجیکستانلıyım وقتی گفتیم تاجیکستانی هستم یا اینکه از تاجیکستان هستم. memnun oldum شاد شدم یعنی خوشحال شدم. ben de memnun oldum ben de گفته هم نیز همچنین معنا میدهد. لیکن اگر چسبیده آید یعنی بنده ده با ben چسبیده آید پس معنی او را داره که من هم دارم یا در نزد من هم هست. مثلا اگر benim kitabım nerede میگم که bende یعنی در من هست در نزد من هست. در اینجا در نزد من یا از یعنی در من است به معنای این نیست bende یعنی bende من هم memnun oldum شاد شدم. hoşça kal یعنی خوش مانید. گله خداحافظ یا خیر یا خدا نگهدار. در زبان ترکی آدمی خیر و خوش میکردگی یعنی آدمی که به سفر رفته ایستاده است یا که از تو جدا شده ایستاده است از تو به دیگر جا رفته ایستاده است دیگر چی میگویند؟ و آدمی که مقیم است در جایش ایستاده است یا که در خانه‌اش ایستاده است اون دیگر چیز میگوید. مثلا آدمی میرفتگی hoşça kal یا hoşça kalın میگویند. خوش مانید خوش باشید میگویند. اما آدمی ایستاده در جایش گله میگوید یعنی خیر خدا نگهدار خدا حافظ و این معنا. hazırlık çalışması kori omodagi یعنی çalışma هم به معنای کاری جسمانی میاد هم به معنای درس تیار کنی میاد. در اینجا به معنای درس تیار کردن یعنی چخیلی که کاری صنفی میگوییم کاری خانگی میگوییم یعنی وظیفه خانگی میگوییم در اینجا به معنای وظیفه آمادگی یعنی کاری آمادگی. çalışma گفته خودش کار میشود هم کار هم درس تیار کردن رو میگیم. در اینجا به معنای درس تیار کردن یعنی کاری آمادگی. ترجمه خوبش همین است کاری آمادگی. و در اینجا چند رسم آورده است با کلمه میاد که همون رسم با همون رسم دلالت میکنه. مرحبا گفتیم سلام دادن سلام کردن. günaydın صبح بخیر یعنی از خوابش خسته است یعنی که صبح هست صبح بخیر. iyi günler در اینجا با فکرم که iyi günler نگذاشتیم این خیلی کلمه یا جمله. iyi günler به معنای روز بخیر است. iyi günler روز بخیر.
Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş آمدید. Hoş geldin. خوش آمدید در اینجا شکل تنها است. خوش geldin خوش آمدید. Hoş geldiniz خوش آمدید می شود. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. İyi akşamlar. شام بخیر. شام بخیر. hoşça kal. خب ببینید دوستان گرامی این نفر سفر کرده است یعنی به جای رفته است این hoşça kal میگوید یعنی خوش باشید خوش مانید. آدمی که در خانه‌اش ایستاده است اون گله گله میگوید گله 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 یعنی خیر خیر و خداحافظ و خدا نگهدار. خب 3 دقیقه دیگه‌مون فکر می‌کنم اینها رو دریافت نمی‌کنیم تا 15 دقیقه شدن ویدیو. خب این بخش اوکوما رو در درس آینده خواهیم گذاشت. اوکوما یعنی خواندن. اوکوما خواندن. تنشما شناسایی. یعنی در درس آینده درباره چگونه شناس شدن خواهیم گذاشت. این درس درباره سلام دادن بود. یعنی چخیل ما به یک نفر وقتی با میخوریم سلام میدیم. خب این بود درس یکم از سلسله درس های زبان ترکی از کتاب استانبول. تا درس های نوبتی خدا حافظ.